من توی اون دوره راهنمایی با یه سری نقاشا مواجه بودم، اونا دسترس بود، فکر کنم نقاشی هموناست. الانم بعضی از شاگردان میام میبینم مثلا کاراش یه مقدار تو اون فضاست، ناراحت نمیشم و اصلا فکر نمی کنم کار عجیبی کار کرده، چون خود منم از همون فضاهای عینی و بازاری جورایی کارمو شروع کردم. خیلی عینیت تو کارم بود و بیشتر کپی بود اوایل قبل از هنرستان. تو هنرستان دیگه طراحی، اونم از انسان و فضای فیگوراتیو دائمی بود. فضای کارم اجتماعی بود، دغدغه‌های من یه فضای اجتماعی بود که تلاش می‌کردم اون موقع کار کنم و همش تو همه این کارام یه رجوعی به زندگی خودم، زندگی پدرم تو اون کارا بود. دوره سربازی باز طراحی رو ادامه دادم، طوری که بعد از پایان دوره سربازی نمایشگاهی داشتم توی دانشکده هنرهای زیبا به نام یادداشت‌های سربازی. طراحی‌های من فضای ناامید و دردمند و یه جوری خسته سربازا رو داشت نشون میداد. دوباره بعدش وقتی وارد دانشکده هنرهای زیبا شدم، در کنار اینکه حالا یه سری مباحث تئوریک داشتیم، کارهای عملی مبانی و اینها داشتیم، بازم مضامین کار من از ایده‌های اجتماعی می اومد. کاری به نام سوگ دارم که تو بینال برنده شد، از فضای زادگاه کار کردم و چون پدر من مرثیه خان بود، جزو این افراد این تابلوه و یه مضمون اجتماعی تو اون کار. انسان‌ها سوگوار از دست دادن قهرمانن. البته این کار اولش یه جسدی رو اسب بود، بعد احساس کردم شعاری، حذفش کردم، اسب مشکی بود، سیاه کار کردم سفید شد، یه ذره امیدو بده. یه جوری نمیتونستم فضای روحی خودمو از فضای زندگی، اتفاقات، فضای اجتماعی دور نگه دارم. بعد از دوره دانشجویی یه مقدار فضای شاعرانه و یه ذره جستجوام بیشتر شد. یه ذره دوست داشتم به نقش مراجعه کنم، به نگارگری مراجعه کنم. در ادامه این دوره بازم همچنان نقاشی من فیگوراتیو تا اینکه به موضوع کودک برمیخورم. وقتی به موضوع نقاشی کودک برمیخورم، فضای کودک میاد تو کارهای من. کارهای منو به لحاظ فضا و رنگ تغییر میده و اون فضای تیره و فضای اکسپرسیونیستیشو کم میکنه. خب اتفاقا زمانیه که منم دیگه تنها نیستم، منم دیگه بچه دارم، فضای زندگی شادمانتره دیگه، اون علی زاکری قبل از ازدواج و درگیری اینا نیستش و اینو همینجوری من ادامه میدم یه 2-3 سالی تا سال نزدیک 78 تون زمان. آروم آروم به نتیجه رسیدم که من میتونم جهان کودک مال خودم بکنم، سیالیت و فی‌البدایگیشو، اما مضامین من مال خودمه و آروم آروم دوباره کارای فضای اکسپرسی، فضای عاطفی تو کارای من شروع شد. مثلا یکی از نمایشگاهی که اون زمان داشتم، فکر میکنم هولوش 81 بود، انسانهای تکه تکه بود. همچنان ذهن من رو موضوع آسیب پذیری انسان و این صدمه‌ای که انسان در جهان میبینه ذهنم بهش معطوف بوده. برای همینم است اکثرا موضوع انسانه و فضا فیگوراتیوه، چون این موضوع خشونت همیشه اذیتم کرده و اونجا بود که موضوع انسان‌های پراکنده رو کار کردم به خاطر آسیب پذیری انسان و مصادف شد با اتفاق زلزله بم. انقدر اذیت شدم که
کارامو متوقف کردم و یکی از نمایشگاهامو اختصاص دادم به اتفاق زلزله بم و موضوعش باز یه موضوع غمگین و یه حادثه انسانیه. من احساس کردم به عنوان یه هنرمند یه کاری بکنم. هم که آقای علیزاده مثلا اومد یه موسیقی رو برای اون اتفاق ساخت. شروع کردم گفتم من چه کاری میتونم برای این آدمای آسیب دیده کار کنم. اول شروع کردم اتفاقات اونجا رو بازبینی کردن، مثلا خرابی ها، اجساد، صدمه دیدن انسان، آوار. بعد احساس کردم که جواب منو نمیده، یعنی بازم اون همدلی منو نشون نمیده. بعد از خودم پرسیدم که این اتفاق چه اتفاقیه؟ من چی رو میخوام به این آدما بگم؟ احساس کردم من میخوام تو این آثارم به این آدما بگم که من میخوام باهاتون همدردی کنم و احساس کنم منم این آسیب برام اتفاق افتاده. گفتم چجوری میشه این کارو کرد؟ گفتم یه جوری بهشون بگم که ببین من احساس کنم منم خانواده‌مو از دست دادم. گفتم این چه شکلی اتفاق میفته؟ یه راهی براش پیدا کردم. بومامو میذاشتم زمین، عکس بچه‌هامو رو اون بوما میکشیدم. بعد که کار آماده میشد یه قلتک مشکی داشتم به رنگ آغشته و اون تصاویر رو نابود میکرد و یه تکه‌هایی از اون تصاویر رو میموند، انسان تکه تکه و صدمه‌ایده. و بعد با یه رنگ اوک که خاک بود اونا رو میپوشوندم، فقط لابلای اونا یه چیزایی دیده میشد. با این کار میخواستم با اونا بگیم منم احساس میکنم خانواده‌مو از دست دادم، ببین درکتون میکنم. و این نمایشگاه در واقع هم یه کار نقاشی بود هم یه کار مفهومی بود. این کانسپتش اینجوری در واقع شکل داده شد. خیلی موضوع انسان یا رنج انسان، مرارت انسان، سرنوشت انسان دوست دارم که تو کارام بیاد و اونم اتفاقا از زندگی خودم میگیرم، یعنی فکر نکنم جای دوری دارم میام، منم یکی از همون انسان هام. من یه دوره روی چوب کار کردم حدود سالهای 77-8 تا حدود 85 روی MDF کار کردم. دلیلش هم این بود که MDF این امکان رو به من میداد که محکم، سفته، امکان اینو میداد که با زغال و زغال فشرده روش بتونم طراحی کنم، یه فضای عاطفی اکسپرسیو میداد، در صورتی که بوم این امکان به من نمیده، پخش میکرد. به خاطر این خاصیت MDF و چوب بود که حدود 5-6 سال این ادامه دادم. ولی راستش یکی از دلایلی که احساس کردم قادر نیستم تاش کنم، قادر نیستم لولش کنم، قادر نیستم راحت جایی ببرمش، یه ذره از من دور شد. ولی هنوزم که هنوزه MDF به عنوان آلترناتیو همیشه بهش فکر میکنم، چون قابلیت خوبی برای طراحی و رنگگذاری روش داشت و فضای کار منو خیلی اکسپرسیو میکرد. دوره‌های بعدی که کارم ادامه پیدا کرد، یه نمایشگاهی داشتم توی خانه هنرمندان که مجموعاً باز فضای فیگوراتیوی بود که عکس‌ها داره تو کارام شروع میشه، یعنی رجوع به عکس، رجوع به یه مقداری به خاطرات. مثلا یکی از آثار اون دوره عکس عروسی منه که توش هستم و شروع کردم یه بار دیگه دقت کردن تو عکس‌ها. تا قبلش نمیدیدم، عکاسی میکردم ولی مفاهیم یا حسای پنهان عکس‌ها رو نمیدیدم. برای اولین بار دیدم یه سری عکس‌ها که از لای آلبوم هستن فراتر از یه عکس معمولی پیامی رو دارن ارائه میدن.